بالاخره اون قسمت فوق‌العاده‌ای که سریال سیورنس کم داشت از راه رسید. اپیزودی که باگ‌های قسمت‌های قبل رو نداشت و به بعضی از سوالات ما جواب داد. قسمت 5 سریال سیورنس این نوید رو به ما میده که ادامه این سریال با هارمونی بیشتر و با جذابیت بالاتر پیش بره، چون که احتمالاً از این به بعد جهان‌های اینی و آوتی قراره با هم ادغام بشه. سلام به کانال سینمازیست، خیلی خوش اومدین. کدهایی که فصل دوم سریال سیورنس به ما توی 3 قسمت اولش میدادن معمولا تکرار کدهای فصل اولش بود، برای همین باعث شده بود ریتم سریال تا حدی بیفته. چیز خیلی جدیدی اتفاق نمیافتاد و صرفا چند تا کد تازه به ما داد، مثل اینکه دیلن توی زندگی اوتیش چه شکلیه و اینکه میلچک از یه چیزای ناراحت و میخواد روشش با روش خانم کوبل فرق کنه. خب اینها داشتن سریال رو خسته کننده میکردن که توی قسمت 4 فضا رو عوض کرد. یه رابطه فیزیکال بین مارک و هلی برقرار کرد و یه نکته مهم گفت که من توی ویدیوی قبلی بهش اشاره کردم، لینکش هست میتونید تماشا کنید. اما قسمت 5 که به نظر من بهترین قسمت فصل دوم تا الان بوده، تونست ایراد اصلی این سریال رو برطرف بکنه و اون ایراد این بود که به خاطر اینکه ما با کاراکترهای سر کار داشتیم که توی لومن خیلی ماشینی ان، احساسی ندارن، فضاشون خیلی بچگانه است، این فضا به خود سریال هم سرایت کرده بود. سریال فقط به ما رمز و راز میگفت، نماد میگفت و ما باید مثل کسانی که ویدیو گیم بازی میکنن این کدها رو باز میکردیم و به مرحله بعدی میرفتیم، خیلی عواطفمون درگیر نمیشد. اما این قسمت درخشان یهو فضای لومن رو عوض کرد. بریم ببینیم چطوری. Mr. Scout. توی این صحنه که میلچک قبول کرده برای اروینگ مراسم ختم بگیره، هوانگ بهش میگه این کارت باعث میشه اینا احساس آدم بودن بکنن. یعنی سریال عمدی داشته که تا الان اینها ماشینی به نظر ما میرسیدن. این قضیه خیلی امیدوار کننده بود. اصلا از ابتدای قسمت 5 کاراکترها به کل تغییر کردن، تنش بالاست و میلچک دنبال اینه که فضا رو آروم کنه، اما مسئله اینه که همه فهمیدن هلی ایگانه، اروینگ دیگه به جمع اونا بر نمیگرده و دونستن اینها به معنای اینه که دیگه اینا آدمای قبلی نمیشن. موقعیت برای مارک پیچیده تره. فهمیده از وقتی برگشته با هلی اوتی سر و کار داشته و از طرف دیگه با همبستری با هلی اوتی هم به هلی اینی خیانت کرده و هم به همسرش که به گمانش زنده است و برای همین سردرگمی خودش رو هی بیشتر و بیشتر درگیر کار میکنه و پروژه کولد هاربر رو تا 85% پیش برده. تو این صحنه متوجه میشیم که کولد هاربر برای لومن خیلی مهمه. برای همین از میلچک میخوان که این سیاست آزادی دادن و مهربون بودن با کارمندها رو کنار بگذاره و به همون سیاست قبلی برگرده. میلچک مشخصا تو این فصل میخواد روش متفاوتی داشته باشه. از اینکه شبیه به خانم کوبل باشه ناراحته که کامپیوترش همچنان به اسم خانم کوبل پیام خوش آمد میفرسته. میلچک میخواد فردیت خودش رو داشته باشه، اما وقتی بهش میگن این روش موفق نبوده، برخلاف میلش اعلام میکنه برمیگرده به همون سیاست سختگیرانه خانم کوبل. میگه افسار اینا رو من سفتر میکنم. و توی اولین قدم چه کاری انجام میده؟ سراغ مارک میره و درباره رابطه جنسیش با نسخه اوتی هلی باش حرف میزنه و این قضیه رو بهش یادآوری میکنه. یعنی دوباره ما شاهد ایجاد شرمساری به عنوان سیاست اصلی لومن هستیم. توی ویدیو قبلی من در مورد این تئوری پنهان سریال صحبت کردم، اینکه لومن سراغ آدم‌های شرمگین میره، با شرم‌های بزرگ اونها رو جذب میکنه و نگه میداره. سراغ آدم‌هایی میره که شرم‌های بزرگی توی زندگیشون دارن و به این طریق اونها رو ترغیب به تفکیک سازی ذهنشون میکنه. لومن مثل سیستم‌های مذهبی سنتی که با تزریق احساس گناه به پیروانشون به اونها احساس نیاز به تعالیم دینی و روحانیون رو میدن، سعی میکنه سراغ آدم‌هایی بره که احساس ناکافی بودن از زندگیشون دارن و اونها رو به این طریق جذب لومن بکنه و توی لومن هم با دادن مدام احساس شرمساری اونها رو وادار میکنه کیر رو به عنوان یک نیروی برتر و مقدس به رسمیت بشناسن. اما حالا بریم سراغ کدهای مهم دیگه که این قسمت به ما میده.
سکانس افتتاحیه با این نما تموم میشه، در یک آسانسور که برخلاف بقیه آسانسورها که به بالا میرن به پایین میره و خیلی شباهت داره به نقاشی‌های اروینگ اوتی. اروینگ یه رازی رو میدونه که هنوز سریال بهش اشاره‌ای نکرده. اروینگ نمیدونه چرا مدام این تابلو رو میکشه، اما معلومه از اونجا یه سرنخی داره. تمام تلاشش رو هم میکنه، اما در نهایت از اون تیم حذف میشه. بعد از حذف شدنش شکل میزها رو ببینین، تبدیل به یک ستاره سپر میشه. ستاره سپر نماد تعادل و وحدت و کمال هستش. توی مسیحیت نماد تثلیث پدر، پسر و روح القدسه. توی فرهنگ‌های مذهبی دیگه نماد اتحاد بین ذهن، بدن و روحه. توی اسطوره‌های اسکاندیناوی این شکل تریسکل نامیده میشه و نماد اودینه، خدایی که جهان انسان‌ها، جهان خدایان و جهان انسان‌ها رو به هم مرتبط میکنه. پس انگار با نشون دادن این نما سریال داره به ما میگه حالا مرز بین اینی‌ها، اوتی‌ها و لومن قراره تا حدی متزلزل بشه و از اینجا به بعد این جهان‌ها به هم مرتبط میشن. و حالا بریم سراغ خط داستانی جالب و دراماتیکی که توی این قسمت شاهدش هستیم. رابطه مارک با هلی رو به سردی رفته. هلی اینی که عاشق مارک شده توی این صحنه به مارک اصرار میکنه اون من نبودم که خبرچینی کرده و نفوذی بوده، من همون هلیم که هم رو بوسیدیم. و این برای مارک یک تنش خیلی جدیه. اول همون چیزی که خودش میگه، من از کجا بدونم تو ایگان نیستی؟ و دوم اگه این هلی همون هلی اینیه، ممکنه بفهمه من با هلی اوتی خوابیدم و این یعنی خیانت. این همون چیزیه که میلچک باش مارک رو تهدید میکنه، یعنی رسوا شدن یه شرم بزرگ. به نظر من شرم بزرگ مارک برخلاف اون چیزی که خودش میگه که درو باز گذاشته و گربه رفته بیرون مرده، یک چیزی بزرگتر از این حرف هست. یعنی مرتبط میشه به همین قضیه خیانت. خیانت به کی؟ خیانت به جما. و احتمالاً یک چیزی بوده که باز به تصادف هم ارتباط داره، یعنی شاید بگو مگویی در حین اون رانندگی بوده که منجر به تصادف شده. کسی هم از این قضیه خیانت و بگو مگو خبر نداره و این باعث شده که مارک یک چیز بزرگی رو درون خودش سرکوب بکنه، موفق به سوگواری برای جما نشه، تبدیل به یک آدم افسرده بشه و همه اینا باعث شده که تبدیل بشه به مهره اصلی لومن. شما چه کد مهمی توی این قسمت پیدا کردید؟ از این قسمت شما هم خوشتون اومد؟ به نظر من که توی این قسمت تازه سریال جون گرفت. ویدیوهای قبلی من در مورد سریال سیورنس رو هم ببینید. من فکر می‌کنم به درک جهان کلیش کمک میکنه و به اینکه چه کدهای سریال و با چه منظوری گنجونده. دمتون گرم که کانال سینمازیست رو دنبال میکنین، باعث افتخار منه. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.